مهمترین خبر هفته امروز ساعت 8:30 به وقت نیویورک داریم. جان پاول رئیس فدرال رزرو امروز صحبت می داشته باشه و در مورد بازار آمریکا و در مورد نرخ بهره و این و آن صحبت میکنه. خیلی مهم است برای مارکت. بیش از 99% از تمام آدرس‌های بیت کوین اکنون در سود قرار دارند. بازار کاملا سعودی است. ترامپ اعلام کرد که اسرائیل و حماس مرحله نخست توافق را صلح امضا کرد که این خبر میتواند اعتماد و آرامش را به بازارهای جهانی برگرداند. چشمانداز مثبت برای سرمایه‌گذاری و بازار کریپتو است. بریتانیا ممنوعیت ETF بیت کوین را لغو میکند. تحلیل تکنیکال می داشته باشیم از بیت کوین، بررسی بازار آمریکا را می داشته باشیم، سهام آمریکا را، بررسی بین بیت کوین و آلت کوین را می داشته باشیم و همچنان ارزش دلار در بازار جهانی را در موردش صحبت میکنیم. اگر از این قسم ویدیو دوست داشتین حتما یک لایک بکنین و ویدیو را به دوستاتون شریک بسازین. سابسکرایب که یادتون نمیره دیگه. ما امروز تاریخ 9 اکتبر ساعت 8:30 به وقت نیویورک جلسه داریم با جان پاول رئیس فدرال رزرو. در حالی که دولت تعطیل است ولی بازم اینا یک جلسه میگیرن به خاطر نرخ بهره، به خاطر تورم، به خاطر چیزایی که در پیشرو در هفته‌های پیشرو میآید در مورد صحبت میکنن. و جلسه FOMC که تاریخ 28 تا 29 می باشه در مورد از او هم میخواین که پیش از پیش صحبت کنن، یعنی که داخل او جلسه چی میخواین انجام بدن، یکی نرخ بهره پایین میاد یا اصلا نمیخواین پایین برن. حرفایی که زدن اصلا قبول ندارن و نمیخواین نرخ بهره پایین بره. ببینیم که امروز ساعت 8:30 چی خواهد گفت. البته 8:30 به وقت اروپا شب میشه فکر بکنم که امروز آلمان تاریخ 9 است، 9 اکتبر است و اونجا هم 9 اکتبر ساعت صبح فکر میکنم که شب آلمان میشه، یعنی شب و روز است اونجا. و کسایی در اروپا هستن ببینین که ساعت 8:30 به وقت نیویورک چی وقت میباشه. میتونین که شما به شکل لایو ببینید یا که اینستاگرام را داشته باشین. ما اونجا براتون خاطر ماندم در مورد از اینکه چی گذشته روز داخل مارکت. 016 که نشته بکنید داخل اینستاگرام میاد. بیش از 99% تمام آدرس‌های بیت کوین اکنون در سود قرار دارند. کسایی که از اول وقتی که بیت کوین تا به حال به وجود آمده بیت کوین خریدن، یک ماه پیش، 2 ماه پیش، 3 ماه پیش، یک سال پیش، همشان داخل سود هستند. 99% فقط 1% در سود نیست. اونایی هم که در قیمت‌های بلند خریده و بازار کمک پایین آمده، اونا هم چند وقت بعد میره داخل سود میره. یکی از بهترین خبرات با کسایی که بیت کوین و ارزهای دیجیتال هولد میکنن، خصوصا بیت کوین، یعنی شما هر وقت قبل خریده باشین و نگاه کرده باشین، هولد کرده باشین، امروز در فایده بودین و اگر از این به بعد هم بخرین به این شکل به فایده می باشین. بعد 5 سال پیش روی 6 سال پیش روی که شما یک بیت کوین با قیمت‌های خیلی بلند خود دیدین و خسارت خود بخورین. ترامپ اعلام کرد که اسرائیل و حماس مرحله نخست توافق صلح را امضا کرده. این خبر میتواند باعث اعتماد و آرامش به بازارهای جهانی گردد. چشمانداز مثبت برای سرمایه‌گذاری و بازار کریپتو است. یعنی که هر قدر جنگ و هر قدر زدن و کندن کم شود در دنیا، اما قدر اعتماد زیادتر میشه و اما قدر سرمایه داخل بازارهای مالی میاد. من فکر میکنم که یک خبر خوب برای بازار است، میتونه که بازار مثبت بگردونه. ولی ما منتظر نرخ بهره میباشیم. امشب ببینیم که فدرال رزرو چی صحبت می داشته باشه رئیس فدرال رزرو و ببینیم که چی پیامدهای خود در مارکت داشت. ببین اگر خبرها خیلی خوبم باشه احتمال میره که قیمت منفی باشه، یعنی که خبر بیاد که نرخ بهره ما پایین میاریم ولی تورم هنوزم بالا است، یک لحن دیگه بگوید و بعدش بازار یک بلندک میره پس دوباره میاد پایین. چرا پایین میاد؟ به خاطر کسایی که لانگ گرفته، کسایی که باور میکنن که قیمت بالا میره و از اون منطقه که خبر آمد شروع میکنن به خرید که اونا رو لیکوید بکنن و از بازار بندازنشون بیرون. امروز دیروز البته که امروز نیست، بریتانیا ممنوعیت ETF بیت کوین را لغو میکند. یعنی که قبلا ممنوع بود، کسی ETF بیت کوین نمیتونست بخره، ولی امروز میدونن که ETF بیت کوین اقدام بکنن، یعنی لیسانسش بگیرن و بعدش هم به مردم بفروشن. و بریتانیا که از غولای اقتصاد است، یکی از اونها میباشه و یا هم داخل بیت کوین مدرسه و ETFش داخل آلمان، امریکا و یا هم هست. پس به این مناسبت که اروپا هم به طرف امریکا و به طرف ETF روان است و پولای زیاد داخل ETF خواهد آمد و از همین خاطر بیت کوین سعودی است. عزیزای دل من، امروز اگر بیت کوین کمتون پایین به خاطر دلار است، ببین من چارت دلار هفته‌وار براتون جور میکنم و میرم کمپیر میکنم همراه با چارت بیت کوین. بیت کوین سیمی است، هفته‌وار رو دیجا بکنم که شما قشنگ ببینین که چه قسمی اینا کار میکنه. ببینید اینجا دلار سقوط میکنن رو به پایین، بیت کوین شروع میکنن رو به بالا رفتن، یعنی دوامدار. اینجا وقتی دلار شروع میکنه از اینجا رو به بالا رفتن، اینجا ببینین اینجا البته گپ نبوده، اینجا شروع میکنه دلار به بالا رفتن، ارزشش بالا میره و بیت کوین از اینجا اصلاح میکنه و میره تا کجا؟ تا قیمت های 16000 17000. پایین خوب تماشا بکنین، کف خودم میبینه. و زمانی که دلار شروع میکنه رو به پایین رفتن، بیت کوین هم آساسا آغاز میکنه و بالاتر تا زمانی که اینجا مثلا این نزولی میشه و بیت کوین ببین ETH میزنه بالا میاد. ببین اینجا شروع میکنه دلار به بالا رفتن، بیت کوین هم همچنان میاد و پایین رفتن شروع میکنه. اینجا پایین میاد بیت کوین و بعدش دلار میخواد بریزه، بیت کوین شروع میکنه به بالا رفتن همراهش. ببینین خیلی زیاد جالب است.
حرفایی که من میزنم همیشه وقت میگم که دلار اگر پایین بیاد بازارها بالا میره و من قسم ببینید وقتی دلار پایین میاد بیت کوین میره ایتیج میزنه و وقتی دلار میخواد بالا بره اگرچه که بیت کوین هم در هفته گذشته بالا رفته بوده به خاطر خبرهای خوب بوده اساسا متمایز میشه از این بازار و نزدیک واگرایی داشته باشه با نفهم دلار یا اینکه دلار تعقیب بکنه وقت پایین میره بالا بره پایین بیاد و یگان کانالای میزنه مثلا اینجا بیت کوین ببینید روندش سعودی بوده ولی اینجا روند ازی هم سعودی بوده اینجا دلار رشد کرده است و بازار کمک اینجا یعنی بازار بیت کوین کمک اینجا پول بک زده است به خاطر که این رشد داره و سرمایه‌گذاران هنوز هم فکرای سابق هستند و هر وقتی که دلار ضعیف میشه بیت کوین رشد میکنه رو بالا میره و اینجا ما داریم فعلا دلار که روندش سعودی است فعلا و احتمال میره که امشب اگر خبرها خیلی به دلار خوب باشه بیاد اینجا حتی تا قیمت 100 خدا برسونه بعدش بیان نزولی شوه یا این که اصلا زمین شروع کنه پایین رفتن و این با نفع بازار میباشه شاید بازار کریپتو مثل بیت کوین بتونه که اینجا مثلا یک پوینتی دیگه هم داشته باشه مثلا اینجا یک پوینتی تا اینجا 11000 یا داشته باشه یا قیمت ها 13000 داشته باشه چون خبر شاید خوب باشه ولی بازار پیامد منفی خود نشان بده به خاطر که مردم لیکوید بکنه یا این که زمین شروع بکنه بازار رو به بالا رفتن تمامش بستگی به اخبار امشب داره که اگر بازار خبر خیلی خوب باشه قیمت مثلا یک دفعه رشد بکنه یا این که خبر خوب باشه یک دفعه یک کندل بزرگ به شکل ساق بده و قیمت ببره رو بالا یعنی 30000 یا و ایتیج جدید بازار بزنه یا این که حداقل بازار بره اینجا 27000 خدا برسونه و بعدش روند نزولی خود آغاز بکنه البته کوتاه مدت توتال تری رو ببینید توتال مارکت کریپتو رو ببینید چارتش تقریبا مثل چارت بیت کوین است عملش مثل عمل بیت کوین است هر قدر بیت کوین رشد بکنه به اندازه یام رشد میکنه ایتیج خود زده 4.27 تریلیون دلار که فعلا 4.11 است و نظر من که یام بالا میره وقتی که ارزش دلار پایین بیاد و اینجا سهام کوین بیس وقتی بلند میره بازار آلت کوین هم که خود بلند میبره هفته قبلی روندش خیلی بولش بسته شده و روند بعدیش هم آغاز شده است میتونه که هم بلندتر ببره قیمت چرا قیمت میتونه بلندتر ببره به خاطر که سرمایه‌گذارای آمریکایی یا کسایی که وال استریت یا اینا هستن اینا بالای سهام از این میتونن که به شکل قانونی سرمایه‌گذاری بکنن و یک سهام خوب میبینن به خاطر که کوین بیس یک صرافی ارز دیجیتال است و هر قدر بیت کوین رشد بکنه صرافی رشد میکنه و هر قدر صرافی رشد بکنه سهامش رشد میکنه پس اینا چی میکنن یک دفعه میفهمن که مثلا کریپتو میره بالا رشد میکنه کوین بیس هم که بدون شک پول زیاد درآمد میکنه عاید میکنه و وقتی که این رشد بکنه به این مناسبه که سهامش باید رشد بکنه پیش از اینکه اینا رشد میکنن یعنی اینا سهامش هم میخرن و فایده خود میگیرن و اینجا مگر روندهای از این ببینین روندهای هفتگی از این همیشه وقت به این شکل بوده یک انگولف بعدش روند سعودی اینجا یک انگولف 2 3 4 5 6 هم قیمت بالا بره اینجا هم یک 2 3 4 5 6 بزنیم قیمتاش میتونه که از بالای $500 بالا بره البته ببینید وقتی که بیت کوین یا خوب باشه ارزها و سهام‌های صرافی‌ها بلند میره مثل بی ان بی رو ببینید ایتیج زد برای خود ایتیج $1300 آمریکایی شده ببینید اینجا 1300 تا نزدیک به 1400 هم بود 1350 تقریبا رسانده بود خود بی ان بی به خاطر که بیت کوین میتونه بلند بره در پولی بیت کوین صرافی بایننس رشد میکنه صرافی بایننس رشد میکنه ارزش رشد میکنه و همون قسم کوین بیس هم یا سعودی است یا میخواد که بالا و بالاتر بره پس به این مناسبه که زکنالای میتونه که در آینده میتونه که بازار خیلی بلندتر از چیزی بره که ما تو فکر کرده هستیم فعلا ایتریوم داخل یک فلگ سعودی قرار داره اینجا ببینید فلگ سعودی که اینجا شکستان رو به بالا ولی پس دوباره منفی یا خنثی شد اگر قیمتش به هر نوع خبرات بیاد به این به آن به میتونه که نزولی شود تا کجا نزولی شود تا قیمت‌های 3700 نزولی شود از اینجا پس دوباره پول بک بزنه و بالا به قیمت‌های 4500 خود برسونه و این بار اینجا رو بشکنه چرا میگم اینجا این بار بشکنه نه به خاطر که یک بار شکستانده پول بک پس دوباره داخل کانال شده ولی بار دیگه امکان زیاد میره که اینجا رو بشکنه و رو به بالا حرکت بکنه بازم این بستگی به خبرایی داره که امروز داخل مارکت میاد اگر خبرها خیلی خوب باشه زمین میتونه که بالا رشد بکنه اگر خبرها نرمال یا ضعیف باشه یا خوب نباشه میتونه که پول بک بزنه تا قیمت‌های 3700 و 3800 و 900 بین مناطق و از اینجا پس دوباره شروع کنه و بالا رفتن تا وقت 27 و 28 اکتبر میشه و اینجا میتونه که خبرهای خوب نرخ بره بیاید اینجا هم پس دوباره کمک بازار رنج بزنن و شروع بکنن رو بالا رفتن بالاتر از $5000 آمریکایی هر دونه ایتریوم بره اما قسمی که برای شما گفتم اگر شما فیوچرز یا ترید میکنید در ویدیوی دیروز براتون گفتم که اینجا جای شورت است که اینجا مثلا شورت بگیرید نشه و بازار از جایی که شورت گفتیم البته کسایی که تکنیکال کار هستن میتونن تا این فریم 30 دقیقه‌ای بیا بیان و بعدش ببینن که کدام منطقه خوب برای شورت است مثلا اینجا به خاطر که کندلا برامون نشون میده که روندش نزولی شده است یا مثلا اینجا مثلا ببینید کندل پین بار زده است و پین بار به معنای ازی است که قیمت پایین میاد اینجا مثلا میتونستن که ورود بزنن و این منطقه مثلا چند درصد میشه میتونستن که
بگیرن. تقریبا 2.50% میشه. 2.50% ضرب 10 اگر شما میگرفتین 2% اگر بالا 25% 30% شما فعلا عاید کرده باشین. میتونید پوزیشنتون رو کاملا بسته بکنین و فایده خود بگیرین. بسیارا پرسان میکنن که در کدام صرافی بهتر است که ما فیوچرز بازی بکنیم و فیس کمتر بدیم چون حجم معاملاتشون خیلی بلند است. ما برای شما صرافی کیس اکس معرفی میکنم، لینکش در دیسکریپشن است. اونجا از شما 0% اسپات میگیره. اگر ویدرا بکنید در یک ماه 100 بار با هر بلاک چین و هر چاینی که کار انجام بدین فیس شما نمیگیره و همچنان مارکت میکر 0.1% است، مارکت تیکر هم 0.0% است. یعنی که شما کمترین کمیشن بابت یک صرافی برای فیوچرز شما میتونید. کسایی که میخواین میتونید ثبت نام اونجا بکنید و کسایی که در افغانستان هستین میخواین صرافی خوبتر و معتبرتر داشته باشین صرافی بایننس براتون بهتر است. لینک از اون در دیسکریپشن است و اینم کیو آر کدش است. و نامه از اینا سایت های مختلف دیگه هم جور شده که اونا فیک هستن. اگر شما پولایتون اونجا بندازین میتونه که پولای شما رو دزدی بکنه و هیچ وقت صاحبش نشین. پس همیشه وقت لینکای رو بالاش برین که بالاش اعتماد کرده میتونید و سایت‌های رو برین داخلش، سایت‌هایی که شما میفهمین چی هست. لینکایی که در زیر ماندیم از سایت رسمیش هست از هر دو صرافی یا هر سه صرافی که میکسیم هست و شما دل بیغم میتونین که وارد شوین و برین ثبت نامتون بکنین صرافی هستید و بعدش ثبت نام که خلاص کردین میتونین که اپلیکیشنش رو دانلود بکنین. داخل اپلیکیشنش میتونین که ترید بکنین. ما ببینین فعلا به نظر من از آلت کوینایی که شما مثلا با پولای کم میخرین بهتر است که بالای بیت کوین سرمایه گذاری بکنین یا بالای اتریوم کمی که میخواین که ریسکتون بلندتر برین. چرا من بالای از میگم سرمایه گذاری بکنین؟ به خاطر که امکان داره بازار در هر شرایط دیگه هر چیزی که ما تو فکر بکنیم شاید از اون که بدترش هم اتفاق بیفته. اگر بدتر اتفاق بیفته که شما زیادتر نقص نکنید، کوین ها یا آلت کوین های مارکت کپ پایین شما زیادتر نقص میکنین تا اینکه شما نقص بکنید داخل اتریوم. یا درست است وقتی شما $10,000 داخل یک آلت کوینی که بسیار مارکت کپ پایین داره مندازین و بازار یک دفعه میره پایین، یک جنگ میشه که یک چیز فاجعه پیش میاد، یک دفعه شما نمیتونید که پولتون رو بکشین و داخل نقص هم گور شدین، نمیتونید که پولای خود بکشین. و وقت بهترین وقتی است که پولایتون رو به نقص بکشین یا این که اصلا نگاه بکنین شاید 10 سال دیگه هم ارز دیگه بالا نره. از اون خاطر لطف کنین بالای چیزایی بندازین که ارزش سرمایه گذاری برای بلند مدت و پایین مدت هم داشته باشه. البته اتریوم و بیت کوین برای شما سودای نه اونچنانی که شما فکر میکنین 1000% 2000%، ولی خوب است میته برای شما. مثل که بین بیره ما چند وقت پیش میتونم بخرین به خاطر هولد، یا خوب است مثلا 60-70% برای ما تو فایده است. بالاتر از 100% هم رفت. 600 بود یک وقتی که ما معرفی کردم مثلا رفت حالا فعلا 1300 شده، یعنی 110-115% رشد کرده. حالا اگر مثلا ما حالا شما اینجا ببینید اتریوم لگای رکتیش روانش خیلی سودی است و اینجا هم یک پول بک زده و بعد از این شروع میکنه رو بالا رفتن و میتونه قیمت‌های خیلی بلندتر هم ببینه. شاید هم مثلا فرض بکنیم ما برای شما اگر اینجا نشون بدم شاید باور نکنین فعلا چقدر رشد خواهد کرد اتریوم. اینجا رو بشکنن قیمتش میدن $6180 آمریکایی هر اتریوم شه، ولی زمان میبره، وقت میخواد و صبر میخواد از طرف شما که شما صبر بکنین و قیمت رو بالا شکستانده شه و قیمت‌های 6000 و 5000 ما در چند وقت پیش روی میبینیم. من خودم با نوع خریدار هستم، هم اتریوم و هم بیت کوین. البته بیت کوین کمتر میخرم، زیادترین پول خود نگاه کردیم استیبل کوین و همچنان اتریوم خریدار هستم. به نظر من که میتونم یک فایده بهتری از اتریوم بگیرم. حالا فرض بکنم من اتریوم خریده باشم $40,000 و 35% فایده بکنم، چقدر پیسی میشه؟ یا مثلا من $100,000 اتریوم بخرم 35% فایده کنم، چقدر میشه؟ حالا از 100% مثلا 35%ش میشه $35,000 فایده خودم میگیریم از بازارش میبریم اینقدر. و یا اینکه اونایی که خریدیم و هولد کردیم برای خیلی بلند مدت نگاهش میکنم و اگر ببینیم که بازار از اینجا میتونه که دیگه هم بالا بره من نگاهش میکنم، ولی ببینیم که پایین میاد پس دوباره من دست به فروش میزنم. و این بود تحلیل امروز. خدا کنه که خوشتان آمده باشه. اگر خوشتان آمد من لایک بکنید، سابسکرایب ما داشته باشه و با دوستان ما را پیشنهاد بکنین که به این کارا شروع بکنن و زندگی مالی خود دگرگون بکنن و به طرف ترقی و پیشرفت برن. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزان.